بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ولی سرپرست شما فقط خدا و پیغمبرشه و کسیانی هستند که نماز را برپا می‌دارن و در حال رکوع زکات میدن. ولی شما همونه. در شأن نزول شیعه و سنی نقل کردن که فقیری آمد در مسجد پیامبر، از مردم تقاضای کمک کرد، کسی گوش نداد، گله کرد. حضرت امیر در حال رکوع اشاره کرد، انگشتش را داد. ابوذر که خود شاهد قصه بوده که تو مسجد، این قصه را برای مردم نقل کرد تو مسجد حرام. خود پیغمبر در قدرخم یایه انما ولیکم الله رو گفت، بعد فرمود من کنت مولا فعلیم مولا. گاهی میپرسن چرا اسم حضرت علی تو قرآن نیست؟ جوابش اینه که اگر خدا صاف بگه علی ابن ابی طالب، این شیرین نیست. مثل که مثلا بگیم آقا رئیس جمهور فلانی باشه، به فلانی رای بدید، میگه خیلی خوب سفارش شده، اما گفتم به کسی رای بدید که سابقه جبهش، سابقه علمیش، سابقه انقلابیش، سابقه سیاسیش، سابقه زندانش، سابقه تبعیدش، خدماتش، زهدش، صفاش، یعنی یه کمالاتی بگم خود مردم برن ببینن رئیس جمهور کی باید بشه. رهبر ما کیه؟ برید ببینید کی در رکوع انگشتر داد، خودتون برید پیداش کنید. یعنی بهترین نوع تعریف و معرفی اینه که ما یه کمالاتی بگیم مردم خودشون برن پیدا کنن، اون قشنگتره. ببینید اگر شما بگی که من تو بچه‌هام فلانی دوست دارم، خب باقی بچه‌ها کینه‌ای میشن، عقده میشن، حسود میشن. اما گفتی من اون کسی رو دوست دارم که نمرش اینه، نماز اول وقت میخونه، نمرش خوبه، ادبش اینه، چنینه، چنانه، مسواک رو فراموش نمیکنه، نمیدونم خطش خوبه، اخلاقش خوبه، کارا خونه رو تقسیم کمک مادرش میکنه. یعنی یه کمالاتی بگی که خودشو بفهمن چرا اینو دوستش داری. بگی صاف بگی حسن رو دوست دارم یا حسین، میگن خیلی خوب، حالا تحمیل میشه. یعنی مردم رو از طریق معرفی صفات هول بدیم که برن سراغ رهبرشون. خب اسلام هم دین ولایت هم دین براءت. دین ولایت میگه ولی شما اینه، دین براءت میگه یهود و نصارا رو ولی نگیرید. آیات قبل براءت بود، این آیه ولایته.